ترکیه، سوئیس و قطر از همه بیشتر، اینا وارد به اصطلاح وساطت شدن. نتیجه معکوس صفر بوده. امروز قطر از به شورای امنیت علیه جمهوری اسلامی شکایت کرده، جمهوری اسلامی رو خائن قلمداد میکنه، عملیات جمهوری اسلامی رو خیانت به اسلام، به جهان اسلام، و از همه مهمتر درخواست غرامت داره از حکومت جمهوری اسلامی. اینا دوتا متحد راهبردی بودن. به حرفای تلویزیون الجزیره گزارشاتش در تمام این سالها نگاه کنید، یعنی قطر دربست تمام قد در خدمت قدرت نرم حکومت جمهوری اسلامی بود. بفرمایید خانم بابر. و تروریست های دیگه، فقط جمهوری اسلامی نبود. اتفاقی که افتاده الان خیلی اولا که ما باید ترامپ رو نگاه کنیم. من هیچ وقت ترامپ رو یادم بیشعور ندیدم. ترامپ طبیعتا یک انسان خودشیفته است، هیچ شکی درش نیست. اما مسئله اینجا اینه که محاصره است از دشمنان مختلف و شرایطی که هست شرایط بسیار حساسیه، به خاطر اینکه میخواد جمهوری خواهان دوباره برنده بشن و در کنارش هم جنگ ویتنام، جنگ ایران و جنگ عراق و حمله‌ای که به عراق کردن. اینا دقیقاً برای ترامپ و دولت ترامپ یک درسی بود که نمیخوان تکرار بشه. اون اتفاقات نمیخوان تکرار بشه، نمیخوان فرسایشی بشه و اون مماشاتی که میکردن و مذاکراتی که میکردن به نظر من دقیقاً یک بازی خیلی خوب بود از طرف ترامپ که اولا خیلی بهتر شناخت بدون شک، چون امیدش این بود که با مذاکرات بره جلو تمام کنه. هیچ شکی درش نیست، برای اینکه طبیعتاً معقول نیست که دولت آمریکا حمله کنه برای ملت آمریکا و اروپا هم که میدونی که چقدر مخالف ترامپ هستن. ولی در کنارش هم دقیقاً ثابت کرد به جهان که اینا مذاکره پذیر نیستن. یعنی ذات جمهوری اسلامی با و بی امامه رو به خوبی در این مدتی که اعصاب همه خیلی خورد شد، یه سری ناامید شدن، یه سری امیدوار، به هر حال حال روز متفاوتی ملت پیدا کردن، ولی دقیقاً به جهان ثابت شد. این خیلی خیلی مهم بود که جهان متوجه بشه که جمهوری اسلامی هیچ فرقی نمیکنه بین با و بی امامش، بین اصلاح طلب و اصولگرا. اینا همه یک قماش بیشرف اثناعشری خطرناک امام زمانی هستن و بعد تقیه دارن. اینا دقیقاً شما دقت کنید تو صحبت‌های بسیاری از شخصیت‌های آمریکایی ما در مورد تقیه، دروغ مصلحتی، خدعه میشنویم. اینا نمیدونستن، یعنی آگاهی که پیدا کردن، دانشی که پیدا کردن در این مدت ثابت شده است. و همین خاطره که و گفتید که ترامپ الان عصبانیه، یه حالت شخصی گرفته، برای اینکه بارها خب میخواستن ترامپ و آرزوشون هم اینه که ترامپ رو ترور کنن، اما در کنارش هم به دخترش هم میخواستن حمله کنن. مسئله خیلی شخصی تر شد برای یک کرکتر خودشیفته کنترلگرا که منیتش خیلی زیاده و دائما میخواد بگه من حالا یه قدرتی هستم، من حالا 4 تا آخون میخوان یه همچین نقشه‌هایی بکشن حتی به دختر من حمله کنن. و سرشکستگی هم که به نوعی از مذاکرات پیدا کرد و اینی که میدونی که ترامپ مثل شخصیت‌های سیاسی دیگر یا ریاست جمهوری دیگر نیستش، به راحتی از دهنش میپره، حرف میزنه، عاشق اینه که با همه صحبت بکنه و دیدیم که به راحتی دست اینا رو کرد. میگفت با من یه جوری دیگه حرف میزنن، بعد میرن تو تلویزیونشون با مردمشون طور دیگه صحبت میکنن. یعنی نشون داد به جهان که ما با یه همچین حکومتی طرفیم. الان ترامپ متوجه شده که باید حتما باید کار رو تموم بکنه، برای اینکه هیچ فایده دیگه نداره. 100 تا هواپیما هم اخیراً رفته. در مورد کویت هم که می‌بینیم حمله کردن به کویت و خیلی خوبه آقای میبودی، خیلی خوب شد که این بیشورا به خلیج و به خلیج فارس و امارات و عربستان و همه حمله کردن. عالی شد. دقیقاً جهان متوجه شد با چه جانوران خطرناکی طرفه و همسایه ها متوجه شدن. دبی دقیقاً پولشویی کامل داشت برای اینا، قطر که استاد بود برای این کارا، ولی الان متوجه شدن. مسئله اسرائیل، من دیشب که در خودم اریل کوهان دعوت کردم، یهودی ایرانی، در مورد این مسئله، این که برای که مردم خیلی منتظر بیبی جان ما هستن، بیبی جان هم منتظر هست به نوعی که به موقع حمله کنه و به موقع به نظر من حمله میکنه. اما جالبتر از همه اینا اینه که انقدر اینا
از این کشور به این کوچکی و از اسرائیل اونقدر هراسناکن که جرأت نمیکنن. به اردن حمله کردن نزدیک، اما جرأت نمیکنن. این دوباره پیروزی دولت ترامپ رو داره نشون میده، پیروزی یهودی‌ها رو نشون میده و خوشحالم از این. یه آخوندی دیدم که مثلا میگفتم به دوستان، سخنرانی میکرد و گفت که در قرآن آمده که از قم، اون قم برخیز رو از قیام میاد، اون رو به حساب قم، شهر قم گذاشت و در قرآن آمده. و این که در قرآن بشارت داده شده که 4 سال دیگه اسرائیل بیشتر، یعنی شمارش معکوس بازیشون اقربات بود، گردون عقب‌تر و در 4 سال دیگه اسرائیلی وجود نداره. بعد گفت ما بعد از ساختن کار اسرائیل و یهودیان، هر دو رو، هم اسرائیل هم یهودیان، بعد به سراغ حجاز، یعنی عربستان سعودی، که اونجا دیگه آقامون در اونجاست. اکثریت قاطع، اکثریت غریبه، تقریبا همگی مردم ایران این حکومت رو نمیخوان و یعنی حکومت نمیرفت زیر زمین زندگی کنه. امروز پزشکیان در نهایت افتخار اعلام کرده که رهبر جمهوری اسلامی به طور قطره چکانی دیگه با نزدیکانشون دیدن میکنن. 114 روز این مملکت، 143 روز این مملکت بی صاحبه. این در تاریخ بی سابقه است. خانم دکتر بابک بفرمایید. دقیقاً، و به همین دلیله که یکی از دلایلی که ترامپ هم قدرتش رو بیشتر داره نشون میده و تصمیمش رو بهتر گرفته، به همین دلیله که واقعا متوجه شده و جامعه ایران هم خیلی خیلی آماده است. صحبت‌های امیرجان که شنیدم، امیرجان در کنار صحبت‌هاش مهم اینه که ما اون احساس امیدواری و قدرت رو به مردم برگردونیم، به خانواده‌های داغدار و خانواده‌هایی که عزیزترین عزیزانشون رو از دست دادن، حمایت از اونا، چون اونا خشم انقلابی خیلی زیاد دارن. آقای میبودی خیلی با ما در ارتباط هستن، با من در ارتباط هستن و یک حس، اولا که خیلی راحت به صراحت میگن دیگه به هیچ دینی اعتقاد نداریم، به هیچ چی دیگه اعتقاد نداریم. این دوباره یک شکست بزرگی برای جمهوری اسلامی. دوما شدیداً منتظرن که دونه به دونه کسانی که مجرمانی که این عزیزانشون رو کشتن محاکمه بشن. یعنی چشماشون میخواد اینو ببینه. این حس خشم باید تبدیلش بکنیم به خشم انقلابی و این نه امیدواری فکر بلکه امیدواری واقع بینانه، به خاطر اینکه واقعا جمهوری اسلامی ضعیف شده. شما نگاه کنید این صحبتایی که شما در ابتدا هم صحبت کردن آقای میبودی که آخونده چی داره میگه، 4 سال دیگه از 25 سال رسیده به 4 سال، حالا کل یهود و اسرائیل باید نابود بشه. اینا دنیای توهم یک انسان شکست خورده خودشیفته است، چون آخوندها هم خودشیفتن، امتی ها هم بسیار خودشیفته هستن و با ایدئولوژی خودشیفته در کنار ایدئولوژی خودشیفته شون هستن. و همین دلیله که انسان خودشیفته حاضر به شکست نیست، حاضر به تسلیم نیست. کاری که میکنه وارد توهمات خودش میشه و با توهمات کاذب خودش به خودش آرامش میده و خیلی راحت میتونه امتی‌ها رو هم شستشو مغزی بده با این صحبت‌ها. ولی حتی از اونم دیگه رد شده. حتی امتی هم که در گذشته خیلی اعتقاد داشت الان اون هم ضعیفتر شده. سیرکایی که اینا را انداختن فاجعه بود واقعا. رقصایی که کردن اینا در خیابون، تمام اینا دقیقا نشون داد به بسیاری از مؤمنها، ایمانداران، که واقعا اینها هم ایمان ندارند. اینجاست که مهم چه باید کرد که مردم قدرتشون بیشتر بشه. مردم داره قدرتشون بیشتر. من یک کلیپ دیدم در بندرعباس یا در جنوب ایران بود که با همون ریتم بندری میخوندن بزن که خوب میزنی، بزن که خوب میزنی. مردم کشته نشدن. در این گرمای بسیار طاقت فرسا مردم الان متوجه شدن که کجاها داره زده میشه. این خیلی مهمه برای مردم. دقیقاً ما رو برمیگردونه به 12 روز و 40 روز قبل که مردم متوجه شدن دقیقاً هدف ترامپ و نتانیاهو زدن مردم نیست، زدن زیرساخت‌های عمیق ایران نیست، برای اینکه فردای ایران به خصوص اسرائیل احتیاج شدید داره به فردای ایران مستقل و پرقدرت
و ژاندارم منطقه. چون زمانی که ایران بشه ژاندارم منطقه، اسرائیل بسیار بسیار محفوظتر خواهد بود و کل خاورمیانه به خاطر ملت ایران تغییر خواهد کرد. جوانان نسل زدشون بسیار تغییر خواهند کرد. ایران واقعا میشه یک نماذج و یک نمونه برای آینده خاورمیانه و جامعه اسلامی. و این یادمون باشه که چگونه ما بتونیم دفاع از خودمون رو و این احساس قدرت رو بیشتر به مردممون به خصوص داخل کشورمون اینو برگردونیم و اون روز خواهد رسید، به زودی خواهد. من خیلی تأخیر نمیبینم در این باره. ممنونم. خانم دکتر میترا بابک عزیز بفرمایید. و در ادامه صحبت شما خانم بیبودی، خیلی از آخونده من سالها پیش اوایل کلاب هاوس بهشون میگفتم به محض اینکه تکون بخوره ریشا زده میشه، عبا و عمامه زیر بغل با نهلنگاتون اومدین در جهت ما و شعار بر علیه جمهوری اسلامی میدید. دقیقا همینطوره. بسیاری از مردم حتی ممکنه که، اما یک مسئله که خیلی مهمه اگر این اتفاق بیفته، اون حال و روزی که مردم پیدا میکنن بسیار مهمه، به خصوص مردم منطقه‌ای که این منطقه آزاد شده و سربازان وارد به فرض اون بخش شدن. رفتاری که مردم باید داشته باشن این باید آموزش داده بشه با سربازای آمریکایی یا هر سرباز دیگه، چون دقیقاً ممکنه حتی سربازای دیگری هم باشن در کنار سربازان آمریکایی. برخورد مردم به شک، به نظر من برخورد مردم بسیار بسیار خوب میشه، هل هل هم میکنن براشون، ولی به هر حال شک وارد نکنن، نترسن، اگر دستشون رو ببرن بالا سریع تسلیم بشن. این مسائل خیلی مهمه، حواس مردم جمع باشه که سرباز آمریکایی رو نترسونن. سرباز آمریکایی نیومده که مردم رو، ملت رو بکشه، اومده به خدمت جمهوری اسلامی برسه، چیزی که ملت ایران میخواد. پس حواسشون باشه در این موارد چگونه برخورد سالم و درست داشته باشن. اما در مورد بخش دیگر من فقط یه پرانتز باز کنم آقای میبودی. ان ویتکام یه خانومی بود در جزء محافظه‌کاران بود در انگلستان و عضو پارلمان بود. 2 هفته پیش به وسیله یک تروریست یه خانم 78 ساله با چاقو تیکه تیکه شد. ایشون از ریفرمای یوکی جدیدن بود. این اتفاقات کوچکی نیست. بسیار برای کشورهای غربی باید واقعا یک ضربه بزرگی باشه. یک نماینده پارلمان، یک خانم 78 ساله، به خاطر اینکه تو ریفرم یوکی ممبر شده بود، یک تروریست اومد این چنین وحشیانه ایشون رو کشت در خانه خودش. اما برگردیم به صحبت خودمون، چون این اتفاقا خیلی دردناکه، ولی برای آگاه شدن هزینه احتیاج هست. اما برگردیم در مورد خودمون. اگر از حالا مردم شور انقلابیشون رو نگه دارن، از حالا به هر وسیله‌ای، من نمیگم سلاح گرم، سلاح سرد، به هر وسیله‌ای آمادگی خودشون رو داشته باشن، در شرایط حساس بتونن از خودشون دفاع بکنن. برای اینکه جمهوری اسلامی زمانی که برای تشییع جنازه این انگلشون همش 300,000 نفر رفتن، این فاجعه بود برای جمهوری اسلامی. پس این نشون میده که بسیاری از نه سران و بسیاری از خود امتی ها هم دیگه واقعا خسته شدن و ممکنه که به مردم بپیوندن. پس آماده شدن روان، آماده بودن مایند، افکار و سلاح سرد در کنار خودشون داشته باشن. این زمانی که انسان از نظر روان و از نظر فیزیکی آمادگی پیدا میکنه و ورزششون هم بکنن، خودشون رو آماده نگه دارن، برای اینکه اکثریت مردم میخوان به خدمت این جمهوری اسلامی برسن و این خشم انقلابی مهمه، ولی نباید به هرج و مرج برسه. مسئله هرج و مرج هم باید حواسمون باشه و یا برن برای اینکه از یکی متنفر بودن بخوان اونو بکنن. نه، من منظورم این نیست. منظورم به اینه که خانواده ها وقتی احساس بکنن که داره به انتها میرسه، جمهوری اسلامی به آخر خطش رسیده، احساسشون خیلی متفاوت میشه، ولی از حالا باید شروع بشه. این احساسا از حالا باید شروع بشه. هیچ دیکتاتوری باقی نمونده. وای به حال این جمهوری اسلامی که دنیا الان بر علیهشه، حتی کشورهای اسلامی هم بر علیه شدن. پس آمادگی ذهنی،
آمادگی جسمی، همراه بودن با همدیگه، در کنار همدیگه، در کنار خانواده های عزیزی که عزیزشون رو از دست دادن، قدرت دادن لفظی بهشون، تنها نگذاشتن اونا بسیار کمک میکنه که ما آماده باشیم وقتی اگر آمدن. همونطور که امین جان گفتن خیلی مهمه که بیبی جان ما از بالا حواسش کاملا جمع باشه که چجوری بتونه دونه دونه اینا رو ناک اوت کنه. این لحظه دیگه لحظه‌ایه که مردم با شجاعت تمام میریزن بیرون بدون شک.